سو گایز، دمو هستم و خوش اومدید به چنل دمو سن ریچارد. توی این ویدیو قراره به مناسبت تولد 18 سالگیم که 15 ژانویه بود یه ادیت نورانی به شدت خفن بسازیم. و صد البته این ویدیو قرار آموزشی باشه و میخوام بهتون یاد بدم که چجوری این هایلایت خفنی که توی کلی از عکسایی که میسازم و ایجاد میکنم. و خب شما میتونید توی کاراتون ازش استفاده خوبی ببرید. پس بدون معطلی برو که رفتیم. خب اولش کاراکترمونو که از بک‌گراند جداش کردیم و میاریم وسط. فرقی نمیکنه بتمن، آیرون من، اسپایدرمن، خودتون، باباتون یا هر بشر دیگه یا میتونید به عنوان کاراکتر استفاده کنید. ورش میدارم و درگش میکنم روی این تصویری که قرار بک‌گراندمون باشه. واسه اینکه روز اونو به شب تبدیل کنیم خیلی راحت واسه بک‌گراندمون یه ادجاستمنت کالر لوکاپ باز میکنیم و گزینه نایت فرام دی رو واسش فعال میکنیم و ازش دوپلیکیت میگیریم تا تصویرمون تاریک‌تر بشه. واسه کاراکترمون هم دقیقاً 2 تا کالر لوکاپ باز میکنیم و روش کلیپینگ ماسک میکنیم تا فقط روی لایه کاراکترمون اجرا بشه. حالا بلندینگ آپشنز کالر لوکاپ دومو باز میکنم و توی بخش آندرلاین لیر قسمت هایلایت ها رو میکشم اونورتر تا قسمت‌های روشن کاراکتر خودشون رو نشون بدن. و یه مقدار به فیل و اوپاسیتی این ادجاستمنت لیرها ور رفتم چون که تصویر خیلی بیش از حد تاریک بود و میخواستم روشن‌ترش کنم. و یه ادجاستمنت کالر بالانس باز میکنم و با این تنظیمات یه افکت آبی رنگ به تصویر میدم. خب بعد از اون میریم تا یه لوگوی نورانی پشت سر کاراکترمون بسازیم که خب اونم هر لوگویی میتونه باشه. اینجا من این لوگوی عدد 18 که بدون بک‌گراند هست آوردم و میذارمش پشت سر کاراکتر. از اونجایی که توی این تصویر رنگ تممون قرار آبی باشه میرم توی بلندینگ آپشنز لوگومون و توی بخش کالر اوورلی رنگشو به آبی تغییر میدم که خب اونم هر رنگی که خواستید میتونه باشه. حالا از لوگومون دوپلیکیت میگیرم و توی بخش گازین بلر حدود 20 پیکسل بهش بلر میدم. بعد دوباره ازش دوپلیکیت میگیرم و این بار توی گازین بلر روی 30 پیکسل تنظیمش میکنم. خب نورانی کردن لوگومون تموم شد که خیلی هم خفن از آب در اومد. حالا میریم سراغ هایلایت زدن اطراف بدن کاراکتر به روش خودم. واسه این کار یه ادجاستمنت هیو اند سچوریشن باز میکنم و گزینه کالرایز رو فعال میکنم تا کل تصویر رنگی بشه. توی بخش هیو رنگ آبی رو انتخاب میکنم و سچوریشنش رو تا ناموس میبرم بالا و لایتنسش رو هولوش مثبت 43 تنظیم میکنم و اینورتش میکنم. سایز ابزار براش رو واسه هایلایت زدن روی لبه کاراکتر مناسب میکنم و هاردنسش رو میذارم روی 50. رنگ فورگراند هم باید سفید باشه. ابزار پنتور رو ور میدارم و شروع میکنم به ترسیم خطوط روی لبه لباس. کلیک چپ میکنم، میرم تو استروک پث، تور رو باید روی براش تنظیم کنیم و گزینه سیمولیت پرشر رو فعال میکنیم. گزینه سیمولیت پرشر رو اگه فعالش کنیم سر و ته براشمون تیز از آب در میاد. اوکی رو میزنم و این خطوط براش خیلی تمیز و مرتب رسم میشن. این نکات مهم رو بگم که این خطا رو باید یکی یکی و تیکه تیکه رسم کنیم و یه وقت نیایم دور تا دور بدن کاراکتر رو یه خط پیوسته بکشیم. توی رسم کردن خطوط اندازه براش رو توی جای مختلف مرتب تغییر میدیم تا این خطوطی که هایلایت هستن یه اندازه رسم نشن و ضایع از آب در نیاد. و البته لبشون هم یک کم با ابزار ایریزر یا همون پاک کن پاک میکنیم تا نرمتر بشن. خب کار با هایلایت های روی لبا تموم شد. میریم سراغ هایلایت های اکسترا.
یه ادجاستمنت هیو اند سچوریشن دقیقاً مثل قبلی درست میکنم، البته این بار روی لایه کاراکترمون کلیپینگ ماسکش میکنم و توی بلندینگ آپشنزش قسمت آندرلاین لایر قسمت شادو رو به سمت راست میکشونم. وقتی اینورتش کردم با یه براش نرم و فلوی زیر 50% شروع میکنم به هایلایت زدن اطراف بدن کاراکترمون. و صداش یادم میرفت، میرم توی بلندینگ آپشنز لوگوی پشت سرم و گزینه اینر گلو با رنگ سفید رو واسش فعال میکنم و اینجوری حاشیه هاشو نورانی تر میکنیم. خب کارم کلا با هایلایت ها تموم شد و متدشو کامل تا اینجا بهتون توضیح دادم، ولی میخوایم یه سری جزئیات به تصویر اضافه کنیم تا یه چیز خفن‌تر داشته باشیم. از عینکم شروع میکنم، یه ادجاستمنت سالید کالر با رنگ آبی باز میکنم و اینورتش میکنم و شروع میکنم به رنگ کردن عینکم. یه ادجاستمنت اکسپوژرم باز میکنم و روی این لایه رنگیمون کلیپینگ ماسکش میکنم. بعد از اون تنظیماتش رو روشن‌تر میکنم و اینورتش میکنم و شروع میکنم به براش زدن روی گوشه های عینکم. و با یه ادجاستمنت هیو اند سچوریشن دیگه و یه براش بزرگتر حالت نورانی بهش میدم. و بلندینگ آپشنزشون هم به همین صورت تنظیم میکنم. حالا با یه براش ابر که از سایت براشیزی دانلود کردم میام و یه خورده مه گرفتگی اطراف کاراکتر درست میکنم و با گازین بلر حدود 10 پیکسل بلرش میکنم. یه خورده هم یه سری قسمتاشو پاک میکنم تا کمتر دیده شه. حالا یه تصویر اسپارک یا همون جرقه میارم و با هیو اند سچوریشن رنگشو آبی میکنم. میارمش و میذارمش پایین تصویر. مودش هم میذارم روی حالت لایتن و قسمت های مزاحم هم پاک میکنم. و البته چندین بارم کپیش میکنم تا قسمت های مختلف تصویر ازش استفاده کنم. و بعد یه مقدار پارتیکل یا همون گرد و غبار میاریم وسط. میذارمش پشت کاراکتر رو کپیش میکنم و کنار هم میذارمشون. و بعد هر 4 تا لایه رو مرج یا همون یکی میکنم و مودشون هم میذارم روی حالت کالر داج و یه دوپلیکیت هم ازش میگیرم تا معلوم تر بشه و بهتر ببینیمش. حالا یه لایه جدید بالای کل این لایه باز میکنم و شورتکات کنترل، آلت، شیفت و ای رو میزنم و اینجوری کل لایه‌های پایین توی این لایه با هم یکی میشن. میریم به بخش فیلتر گالری و فیلتر پوسترش رو با همین تنظیمات واسش فعال میکنیم. و همونطور که میبینید جزئیات تصویر برجسته تر و بهتر شدن. خب رسیدیم به بخش آخر و مهم کار، یعنی کامera رو فیلتر. اینجا میایم تا نور پردازی و رنگ تصویر رو خفن‌تر کنیم که خب کاملا بستگی به خودتون داره و تصویرتون. خودتون این اول منقولاشو بالا پایین کنید تا تصویرتون یه چیز خوب از آب در بیاد.
و اینم از نتیجه نهایی کارمون. بلا حساب کن. خاک به سرم، کلن یادم رفته بود. واسه جزئیات بهتر از این نور فلش استفاده میکنم. میارمش وسط و مودشو میذارم روی حالت اسکرین و میذارمش یه جایی که هم منبع نور باشه، همین که یه طرف فلش بیفته روی کاراکترمون و کپیش میکنم و یه دونه هم اینجا قرار میدم. و اینم از نتیجه نهایی کارمون. گایز خیلی ممنون که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. اگه خوشتون اومد لایک کنید، نظراتتون یا سوالاتتون هم تو کامنت ها بنویسید و چنل رو هم سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی میبینمتون.